درود، به نام خود رنگین کمان در خدمت هستیم با یک بینال دیگه در رابطه با نحوه استفاده از مکدی، RSI و استوکاستیک در ترید هاو. امروز 30 نوامبر و بنده هم بجردی در خدمت هستیم. به بینال که بودم هشدار بدیم مثل همیشه که این مطالب به عنوان یک مطالب آموزشی اطلاعات کلی و اساس گذشته بازاره و اون چیزی که اساس گذشته بازاره لزوما گارانتی نداره که حتما نشون دهنده وضعیت آینده بازار هم باشه و محصولاتی که با اهرم معامله میشن همیشه دارای یک ریسک بالایی هستند و معامله گرا با دانش و آگاهی نسبت به این ریسک وارد معاملات میشن. اما بنده مواد چارکی هستم، از سال 2006 تا کنون در بازار مالی فعالیت میکنم با عنوان تحلیلگر، مشاور و غیره، بنیانگذار و مدیر عامل وبسایت خبری و تحلیلی اکونومیشن هم هستم. اما بریم شروع کنیم وبینار امروز رو. خلاصش اینه که ما امروز در رابطه با آرسای میخوایم صحبت کنیم، توضیح بدیم که چطوریه، چی هست و چطور استفاده میشه، و بعد در مورد سوکاسی و در مورد مکدی، یعنی یکی در مورد اینها توضیح خواهیم داد. شاخص RSI یا Relative Strength Index یا شاخص قدرت نسبی یه شاخص حرکتی سرعت و میزان تغییرات اخیر قیمت یه دارایی رو میاد بررسی میکنه و از طریق این بررسی میاد نشون میده که آیا ارزش این در واقع اون دارایی که هستش، ارزشی که داره در حال حاضر نشون داده میشه، بالاتر از ارزش واقعیشه یا کمتره، و همینطور نشون میده که حالا بالشون دادن این که در محدوده خرید بیش از حد یا فروش بیش از حد قرار داره، در واقع میاد به ما میگه که یک دارایی ارزش واقعیشه، ارزش بیش از حد قیمت گذاری شده یا کمتر از حد قیمت گذاری شده. معمولا هم بین 0 تا 100 حرکت میکنه. حالا یه خورده جلوتر میگم اینا رو روی تک در واقع روی چارت هم به صورت عملی روی چارت هم میریم و اونجا نشون میدیم. توسط جی ویلز وایلدر حالا توسعه پیدا کرده، یک کتابی داره که در سال 1978 منتشر شد به عنوان مفاهیم جدید در سیستم های معاملات، اونجا معرفی کرده RSI رو که البته اینم بگم که صرفا برای استفاده کرده، یعنی RSI صرفا کاربردش این نیست که نشون بده چیزی پیش از حد خرید شده یا پیش از حد فروش شده، میتونه نشون دهنده تغییرات احتمالی روند باشه، میتونه نشون دهنده این باشه که قیمت در واقع قدرت یک روند به چه صورته، و در ترکیب با اندیکاتورهای دیگه یا شاخص فنی دیگه میتونه در واقع سیگنال های خرید و فروش خوبی هم به ما بده. یک محدوده بین 0 تا 100 حرکت میکنه و بالاتر از 30 و 70، بالاتر و پایینتر از 30 و 70 یا 20 و 80 نشون دهنده شرط خرید و فروش، خرید بیش از حد یا فروش بیش از حد. وقتی که در واقع آرسه وقتی که حالا یه توضیح عملیش هم بدم، خواست اینم که رو چارت برم توضیح بدم حالا که شکلش به این صورته، حالا در ادامه حالا الان با تصاویر توضیح بدم و بعد بریم رو اصلا چارت زنده کنم. میگه که شاخص قدرت نسبی حرکت قیمت رو در زمانی که قیمت ها بالا میره با قدرت اون در روزهایی که قیمت میاد پایین چیکار میکنه، مقایسه میکنه. نتیجه این دوتا رو میاد، یعنی دوتا عملا در واقع اینطور بگم که RSI دوتا فرمول داره، این دوتا فرمول میان با هم دیگه ترکیب میشن و این ترکیب این دوتا عملا میاد به ما در واقع ربط دادن این دوتا فرمول میاد به ما میگه که یه ایده میده از درباره عمل کرده یک در واقع اوراق بهادار، یک سهام، یک دارایی. یه در ارتباط با سایر اندیکاتورهای شاخصهای فنی دیگه بهتر استفاده میشه و برای اتخاذ تصمیمات تریدی یا اتخاذ سیگنال های معاملاتی قطعا باید در ترکیب با دیگر شاخصهای فنی معامله بشه. معامله گرا میتونن از RSI برای پیش بینی رفتار قیمت در واقع اوراق قرضه یا اوراق بهادار یا سهام هم استفاده کنن، به عنوان در واقع نشون دهنده این هستش که روندها رو چه زمانی میتونه احتمال تغییرشون وجود داره. کمک میکنه اونطور که از خدمتتون که ما بفهمیم که یک سهام یا یک دارایی های بیش از حد ارزش گذاری شده یا نه، و میتونه سیگنال خرید فروش در کوتاه مدت به خصوص سیگنال خرید فروش کوتاه مدت میتونه به ما بده. یکی از راه های استفاده کردن از RSI استفاده کردن اون همراه با خط
استفاده کردن از اون همراه با خط روند یا میانگین حرکتی ساده. حالا در مورد خط روند معمولا الان مثلا اینجا ببینید، با توجه به نوع دارایی که داریم و با توجه به چارتمون که مثلا دورهای 1 ساعته است، دوره 4 ساعته است یا غیره، دوره های تنظیمات آرسایی رو میتونیم عوض کنیم. مثلا با توجه به شرایطی که اینجا داشتیم، من تنظیمات آرسایی اینجا گذاشتم روی 20. وقتی که چرا این کارو میکنیم؟ چون آرسای به تنهایی خودش قابل استفاده نیست، یعنی ما فقط با نگاه کردن به آرسای نمیتونیم یه سیگنال کامل ازش بگیریم که بگیم خب حالا با توجه به آرسای ما سیگنالمون خریدی و سیگنالمون فروش و وارد پوزیشن بشیم. ما آرسای رو باید در ترکیب با روند استفاده کنیم. مثلا یکی از اون کارها اینه که همراهی اون با روند، چون یکی از دلیلش اینه که RSI به خصوص زمانهایی که بازار یک روند داره، یک روند مشخص داره، بهتر عمل میکنه و زمانی که همجهت با روند داره حرکت میکنه سیگنال بهتری به ما میده. یعنی زمانی که RSI صعودیه و روند هم صعودیه، اون موقع سیگنال های بهتری به ما میده تا زمانی که RSI صعود، مثلا روند صعودیه و RSI خونسا یا برعکسش. اون موقع سیگنال که اومده میزان درست بودنش بیشتره. استفاده از سیگنال های صعودی در درجه اول زمانی که قیمت در روند صعودی قرار داره و سیگنال های نزولی در درجه اول زمانی که یک سهام یک دارایی در روند نزولی قرار داره، به معامله گرا کمک میکنه که از هشدارهای کاذب که RSI ایجاد میکنه یا سیگنال های کاذبی که RSI ایجاد میکنه در امان بمونه. پس یه مسئله که وجود داره در واقع همزمانی این دوتا با هم. به طور کلی اگر آرسای از سطح 20 برگرده به سمت بالا یه سیگنال صعودی و زمانی که از 80 برگرده به سمت پایین یه سیگنال نزولیه، اما این قاعده کلیه، قاعده همیشگی نیستش. به عبارت دیگه میتونیم اینطوری تفسیر بکنیم که مقادیر آرسای 70 یا بالاتر تا 80 نشون میده که یه اوراق بهادار، یک دارایی بیش از حد خرید شده یا ارزش گذاری شده. بنابراین ممکنه که برای تغییر روند یا اصلاح و عقب نشینی قیمت آماده بشه و کمتر بشه. قرائت آرسای در 30 یا کمتر به سمت 20 هم نشون میده که شاید فروش بیش از حد یا در واقع ارزش گذاری کم اون ایجاد شده و احتمال داره که قیمت برای اصلاح برگرده. خرید بیش از حد به زمانی هم گفته میشه که قیمتی که در واقع داره بالاتر از قیمت واقعی اون، در واقع ارزش واقعی اون باشه، و برعکس قیمت پایین به معنای در واقع فروش بیش از حد هم به این معنیه که قیمتی که در حال حاضر اون دارایی داره احتمالاً از قیمت واقعی اون کمتر. وقتی که قیمت ها کمتر ارزش گذاری شدن یا بیشتر ارزش گذاری شدن، معمولا نیاز به یک اصلاح دارن. حالا این اصلاح بعضی مواقع میتونه منجر به تغییر عمومی روند بشه، بعضی مواقع صرفا در حد اصلاح میمونه. حالا اینکه چه زمانی این اتفاق ها میفته، اینو باید در ترکیب با حالا مثلا میتونیم با شاخص فنی دیگه، از جمله میانگین حرکتی، از جمله خط روند، از جمله مکدی یا استوکاستیک، میتونیم در ترکیب با اینها بیایم و مشخص کنیم. یه مسئله‌ای که وجود داره اینه که RSI در طول، در واقع ببینید یکی از مسائلی که اینجا عرض کردم خدمتون این بود که گفتیم که اگر RSI خط روند صعودیه و RSI معمولا در واقع حالا همراه با روند نیست، سیگنال هایی که میده قابل اعتماد نیست. RSI زمانی سیگنال های خوبی میده که همراه با روند باشه. اما حالا این به صورت یک عرض کردم، این هم مثلا قانون چیزهای کلی، مسائل کلیه. RSI میتونه به صورت کاملا طولانی در واقع میتونه در واقع اگه مثلا به این مدت طولانی تر بالای 30 بمونه، حتی اگه به سمت با 70 هم نره و روند صعودی باشه، میتونه این مدت طولانی این سطح بمونه و حتی به بالاترین بالا، یعنی به سمت 80 هم نرسه. این در کل نشون دهنده اینه که این روندی که وجود داره وقتی که بالاتر بین مثلا هولوش تا 55 قرار داره، یعنی چی؟ یعنی که روندی که وجود داره، روند صعودی که وجود داره، زیاد قابل اعتماد نیست، زیاد نمیشه بهش اعتماد کرد و برگشت های احتمالی رو میاد چیکار میکنه، نشون میده.
به خصوص اگر آرسای نتونه به صورت متوالی در طول یک روند صعودی به 70 برسه، اما برگرده در ببین الان مثلا اینجا روند صعودیه، به صورت متوالی قیمت داره افزایش پیدا میکنه، ولی RSI نمیتونه بره به سمت 70، تو همین محدودها بین 55 تا 60 مونده. این یعنی چی؟ یعنی این که قیمت در واقع این روندی که الان وجود داره به اندازه کافی قدرت نداره و ما نمیتونیم روش حساب کنیم و احتمال هر لحظه احتمال تغییر وجود داره. یعنی شما اگر اینجا مثلا میگم به این معنی که اگر اینجا مثلا شما پوزیشن خرید دارید میتونید در واقع چیزش کنید، در واقع مثلا تو مثلا تریلینگ استاپ ازش مثلا با تریلینگ استاپ معاملتون رو ادامه بدید مثلا، یا ریسک فری کنید، یا مثلا یک سطح استاپ لاس مثلا میگم بذارید، مثلا اگه خرید سطح خریدتون اینجا سی استاپ لاس در سطوح مقاومت پایین بذارید در مثلا مقاومت اول یا دومش که اگه تو سگ تو سود هستید یه استاپ اونجا بذارید، نمیگم تیک پروفیت، میگم استاپ، یه استاپ اونجا بذارید بخاطر اینکه اگه برگشت، چون احتمال داره هر لحظه برگرده رونده بهش قابل اعتماد نیست، اگه برگشت ضرر نکنید. میگه که حالا برعکسش هم همینه، حالا اگه روند یه روند نزولی باشه رو قیمت، اینجا دقت کنید، روند یه روند نزولی، اما در این با اینکه این روند روند نزولیه، اما RSI نتونسته بره سمت C، روند روند نزولیه شدید داشت اینجا هم که شهید کارش بده کرده، اما با این حال به سمت C نتونسته بره، در محدوده همون اولش 45 تا 50 55 قرار داره، برعکس اون قبلی. یعنی چی؟ یعنی که نشون میده روند نزول قدرت کافی برای ادامه کارش رو نداره و ما دنبال سیگنال های برگشت روند باید باشیم اینجور مواقع، و اینجا میبینیم که در اینجور مواقع میتونه به ما کمک کنه، میبینیم که خب این خط روند اگر بشکنه میتونه روند برگرده. یه وقتایی هم هستش که RSI با قیمت واگرایی داره، واگرایی یا هم واگرایی و همگرایی کیا هستن؟ همگرایی یعنی که همانند بودن و واگرایی یعنی برعکس بودن هم دیگه. حالا به معنی خیلی ساده اینجا میخوام بگیم واگرایی یعنی چی؟ یعنی که قیمت در یک جهتی حرکت میکنه، آرسای در یک جهتی دیگه. همگرایی یعنی چی؟ یعنی قیمت حتی در یک جهت هم. ما همونطور که عرض کردم خدمتتون، زمانی میتونیم از در واقع از آرسای سیگنال بهتری بگیریم که اینا همگرا باشن، اما وقتایی که همگرا یعنی چی؟ یعنی که مثلا اگه روند نزولی قیمت هم نزولیه، روند قیمت اگر نزولی آرسای هم نزولیه، اگر صعودی اون هم صعودیه، اما در زمانهای واگرایی هم ما میتونیم در واقع یه سری قیمت ها ازش بگیریم، یک سری سیگنال ها ازش بگیریم. یکی از اون سیگنال هایی که میتونه به ما بده اینه که در اینجا دقت بفرمایید، ببینید ببینیم که روند نزولیه، خب آرستای فروش بیش از حد نشون میده تو محدوده از فروش بین 20 تا 30، آرستای فروش بیش از حد نشون میده، همزمان در واقع بالاترین پایین که آرسای در واقع ببین بالاترین پایین، یعنی پایین هایی که ایجاد میشه که بالاتره، بالاترین پایین آرسای دیده میشه در چارت، هم در واقع پایین ترین پایین در واقع در چارت هم ایجاد میشه، در چارت پایین ترین پایین ایجاد میشه، اینجا ایجاد میشه و ببینید RSI فروش بیش از حد نشون میده، یک بالاترین پایین در واقع RSI بالاترین پایین ایجاد میکنه در چیز در چارت پایین ترین پایین. حالا اینجا من دو تا مثال اینجا زدم، حالا اینجا الان مثال های مختلفش اینجا، حالا من عکساشون هم اینجا گذاشتم، ببینید روند اومده پایین، حالا RSI یه پایین ترین پایین نشون میده، همزمان که RSI داره پایین ترین پایین به ما نشون میده، RSI داره پایین ترین پایین نشون میده و بعد حالا اینجا واگرایی داره انجام میشه، RSI اینجا هی داره بالا در واقع بالاتری نشون در واقع پایین ترین بالا رو نشون میده، بالا میره پایین تری، هی بالاتر پایین تر. اینجا بعد از این مسئله حالا اینجا خود چارت حرکت صعودی شد شروع میکنه و اینجا وقتی میگه که حالا اگر این محدودیه که هستش در واقع این محدوده فروش بیش از حد شکسته بشه،
فروش مفروضی فروش بیش از حد شکسته شده، اومده بالا، خط میره به سمت خط سیگنال، منتها قبل از اینکه این اتفاق بیفته، یعنی قبل از که بریم به سمت خط در میگم خط روند، قبل از که خط روند شکسته بشه، آرس اینجا داره سیگنال صعودی میده. اینجا سیگنال صعودی که آرس آی داره میده، میبینیم که این بالا در واقع بالاترین پایین روی قیمت داره ایجاد میشه. اینجا داره به اون میگه که آقا جان قیمت اینجا این خط این روندی که ایجاد شده اینجا احتمال شکستش وجود داره. بنابراین اگه بخوایم با این معامله کنیم، میایم چیکار میکنیم؟ برای از محدوده فروش، از محدوده فروش بیش از حد، محدوده فروش بیش از حدمون کجاست؟ اینجا. یعنی از این صد فروش بیش از حد شروع شده، از این صد. یعنی اگر این سیگنال ایجاد بشه، این شرط ایجاد بشه، ما تو این محدوده فروش بیش از حد، یعنی اینجا میتونیم چی بذاریم؟ یه دونه بای اورد در واقع بای استاپ بذاریم که از اینجا اگه قیمت برکش رفت اینجا، خواست بره بالاتر، از این محدوده بتونیم چیکار کنیم؟ در این محدوده بتونیم خریدمون رو انجام بدیم. حالا برعکسش میگه که باگرای نزولی چه زمانی اتفاق میفته؟ میگه که آرسای یه قرارات خرید بیش از حد نشون میده، خرید بیش از حد بین محدوده 70 تا 80 همراه با اون یه بالاترین پایین، در واقع بالاترین پایین ایجاد داره میکنه. بالاترین پایین، ببینید بالاترین پایین، بالاتر یعنی RSI بالاترین پایین جدید تشکیل میده، ولی قیمت اوجهای جدید نشون میده. ببینید قیمت داره هی بالاترین بالای جدید نشون میده، برعکس این که این پایین، در واقع برعکس این که هی پایین ترین پایین نشون میداد، اینجا هی داره بالاترین بالا نشون میده. قیمت داره بالاترین بالا نشون میده، RSI در واقع چیکار کرده؟ پایین ترین بالا نشون میده، بالاترین بالا، پایین ترین بالا، برعکس هم این داره میره بالاتر، RSI شروع کرده پایین اومدن. این واگرایی که اتفاق میفته نشون میده که چیه؟ نشون میده که سیگنال، در سیگنالی که اینجا میبینیم که احتمالاً قیمت باید چیکار بشه؟ احتمالاً قیمت باید برگرده. حالا اینجا ما دوباره محدوده خرید بیش از حدمون کجاست؟ این محدوده، یعنی کجا اینجا که وارد محدوده خرید بیش از حد شده، چه زمانی؟ زمانی که قیمت اینجاست، یعنی 1-25 مثلا. حالا ما اینجا با چیکار کنیم؟ ما اینجا میتونیم چی بذاریم؟ دستور توقف فروش یا سل استاپ بذاریم که اگه قیمت برگشت خواست پایین تر از این بیاد، اینجا میتونه بفروشه. تا این میفروختیم خوب سود خوبی هم اینجا داشت. پس واگرایی ها و استفاده کردن از واگرایی به این ساعته. میگم حالا باز در ادامه میرم روی چارت، باز روی چارت به ساعته چیز به شما نشون میدم زنده و عملی بشه، اونجا به شما نشون میدیم که خب حالا جزء به جزء به چه صورت کار میکنه. یکی دیگه از تکنیک های معاملاتی که در واقع رفتار آرسای رو به ما نشون میده اینه که آرسای تو محدوده قرارهایی رو باید من رو چارت بهتون نشون میدم، در واقع بین روی چارت اونجا توضیح بدم که تو این قرم رو خرید بیش از حد فروش بیش از حد یه سری در واقع تکرارهایی نشون میده و یه سری حرکاتی انجام میده. بهش میگن رد سیگنال، رد نوسان، نقض یا رد نوسان، فرض مثلا نقض میکنه یا رد میکنه نوسان. حالا به چه صورت؟ نقض نوسان به صعودی، یعنی روند نزولی، حالا نقض به صعودیش در شرایط اتفاق میفته که آرسای تو منطقه اشباع فروش یا خرید فروش بیش از حد قرار داره، از سطح 30 عبور میکنه بره به سمت بالا، دفعه دوم هم این اتفاق میفته، بدون بازگشت به فروش بیش از حد یه مقدار کاهش پیدا میکنه، افت پیدا میکنه و ببینید مثلا به این صورت بعد نقد چکشو بکشم. میگه که اینجا میگه که از سطح 30 اومده چیکار کرده؟ داره برمیگرده. یعنی RSI اومده شماره 1 چیه؟ RSI اومده تو فروش پیش از حد. شماره 2 اینه که از اینجا چیه؟ برگشته، داره برمیگرده، بدون این برگشت به قلمرو خرید پیش از حد افت پیدا میکنه، فروش پیش از حد، این قلمرو فروش پیش از حد بدون اینکه بیاد به اینجا افت پیدا میکنه. حالا دوباره شروع میکنه به چی؟ برگشت. میگه که وقتی که برگشت، اگر این بالاترین سطح خودش رو، یعنی اینجا رو عبور کنه به سمت بالا، این سیگنال صعودیه. پس RSI اومده روش سطح بین 20 تا 30 برگشته، رفته بالا، یه اصلاح خورده اومده به 20 تا 30 نرسیده، ولی اصلاح خورده اومده بالا، داره حالا برمیگرده به سمت بالا. میگه اینجا چه زمانی احتمال این تغییر روند کامل وجود داره؟ زمانی که این خط رفت در واقع چیز این محدوده بالاترینی که اخیرا ایجاد کرده بود، این محدوده بشکنه به سمت بالاتر، در این شرایط روند صعودی میتونه ادامه پیدا کنه. حالا برعکسش، برعکسش به چه صورت؟
برعکسش به این صورته که RSI به خرید بیش از حد رسیده. حالا RSI رفته کجا؟ رفته خرید سطح خرید بیش از حد. رفته سطح خرید بیش از حد، بعد چیکار کرده؟ برگشته زیر سطح 70. از 70 80 برگشته زیر سطح 70. بدون اینکه برگرده به سمت در واقع 70 یا 80، یعنی وارد در محدوده 70 80 بشه، بدون که وارد منطقه فروش بیش از حد بشه، یه در واقع چیکار کرده؟ یه بالاترین سطح جدید ایجاد کرده و بعد شروع کرده به کاهش. حالا میگه که آرسا اگه اینجا این سطح پایین ترین سطح اخیره شد بشکنه به سمت پایین، روند صعودی نزولی میتونه چیکار کنه؟ نه پیدا بکنه. یعنی این محدوده پایین ترین بالایی که تشکیل داده، یا برعکسش این اینجا که برگشته در واقع بالاترین پایینی که تشکیل داده، اگر اینها این به سمت بالا بشکنه یا این به سمت پایین بشکنه، روند میتونه چیکار بشه؟ برگرده و روند میتونه کامل در واقع تغییر ایجاد بشه درش. این در مورد سیگنال. حالا میگم اینو باید روی چارت براتون به صورت جزئی، روی چارت براتون به صورت جزئی توضیح بدم. بعدی استوکاستیک. ما تا اینجا سوالی دارید بچه ها؟ اگه سوالی دارید بپرسید. بچه که روی زوم هستید سوال ندارید؟ خیلی خوب. حالا نوسانگر استوکاستیک هم یه چیزی شبیه در واقع آرسایه که اونم مثل آرسای بین محدوده 0 تا 100 معامله میشه. یعنی میاد در واقع قیمت های یک دارایی رو در یک محدوده، در یک دوره زمانی میاد چیکار میکنه؟ میاد مقایسه میکنه. حساسیت نوسانگر به حرکت بازار در واقع و تنظیم اون در بازارهای زمانی با گرفتن میانگین متحرک از نتیجه قابل در واقع، ببینید میاد چیکار میکنه؟ میاد یه سری داده رو از حرکت بازار میگیره، خب میانگین اونها رو میاد میگیره. یعنی میاد چون استوکاستیک هم آر اس آی اینا ترکیب از میانگین های حرکتیه، میاد در واقع این عدد ها رو میگیره. حالا ببینید بین دو تا عدد داره، یه کا مثبت داره، بذار من اینجا در ادامه، کا پلاس داره و کا پلاس داره و دی پلاس. خب کا پلاس میاد قیمت نشون دهنده قیمت فعلیه که اونو میاد به صورت درصد نشون میده. دی پلاس میانگین سه دوره کا پلاسه. خب حالا نوسانگر استوکاستیک میاد قیمت های اخیر رو بین 0 تا 100 نشون میده. این 0 تا 100 که نشون میده ترکیبیه در واقع از بین 0 تا 100 که نشون میده، میاد این قیمت های فعلی رو تو میاره تو یک محدوده ای، میاره تو یک محدوده ای، میاد یک میانگینی از اونها میگیره بر اساس قیمت بسته شده قبلی اونها در اون بازار زمانی که مشخص کردیم. بر اساس اونها میاد میگه که خب حالا ما تو محدوده فروش بیش از حد میاد خرید بیش از حد. و به صورت سنتی در واقع، چون به خصوص که بین ادیان ادیه محدوده خاصی هم داره بین 0 تا 100، به صورت سنتی به این صورتی که میگن که مثل آرسای قرارات بین بالاتر از 80، حالا آرسای 70 و بین 70 80 میگن، اصلا کسی که معمولا به صورت سنتی میگن 80، بالاتر از 80 میگن خرید بیش از حد یا ارزش گذاری بیش از حد، و پایین تر از 20 میگن فروش بیش از حد یا ارزش گذاری، در واقع ارزش گذاری کمتر از حد. اما باز هم یعنی اگر فقط استوکاستیک به تنهایی بالاتر از 80 بره یا پایین تر از 20 بیاد، خود همین به تنهایی نشون دهنده بازگشت احتمالی روند نیست و نباید ما اینو به عنوان سیگنال بازگشت احتمالی روند در نظر بگیریم. یعنی بازگشت قریب الوقوع روند نیست و میتونه در واقع روندها برای خیلی مدت خیلی طولانی تو شرایط خرید بیش از حد و فروش بیش از حد هم باقی بمونن. مسئله اینه که ما چه زمانی در واقع رابطه بین این که حالا اون قیمت در خرید بیش از حد و فروش بیش از حد، رابطه اون با روند کنونی مهمه، برای اینکه بتونیم در واقع اون تغییرات نوسان، تغییراتی که توی نوسانگر استوکاستیک مشخص میشه با تغییرات روند رو باید با هم مقایسه کنیم تا بتونیم قدم بعدی رو چیکار کنیم، پیش بینی کنیم یا سیگنال بعدی رو ازش بگیریم. خود این نوسانگر سال 1950 توسط فردی به نام جورج لین درست شده که بر اساس قیمت بسته شده یک سهام اومد در واقع طراحی که شد
در یک دوره زمانی 4 درجه بر اساس قیمت‌های بسته شده اومد در واقع طراحی شد. بارها گفته که این نوسانگر در واقع از قیمت، حجم یا هر چیز دیگه پیروی نمیکنه، بلکه سرعت تغییر حرکات و قیمت رو بررسی میکنه. یعنی قیمت خودش مهم نیست چه قیمتیه، حجم بازار رو براش اهمیتی نداره که چه حجمی، استوکاستیک یعنی نوسانگر استوکاستیک سرعت تغییرات قیمت رو میاد بررسی میکنه، سرعت تغییرات حرکت رو میاد بررسی میکنه. حالا اینکه قیمت 80 1800 800 اصلا اهمیتی نداره، مهم اینه که قیمت ها از یک لحظه، از یک روز، از یک دوره به دوره بعدی چطوری عوض شدن، با چه سرعتی عوض شدن. این خطی که در واقع کشیده میشه، خطی که سرعت تغییر حرکات رو در یک بازی زمانی مشخص می‌کنیم، سرعت تغییر حرکات رو میاد مشخص میکنه. یه شاخص در واقع یه مسئله که وجود داره، حرکت سهام رو یا حرکت یک دارایی رو قبل از این که خود قیمت بالا یا پایین بشه، واگرایی های صعودی یا نزولی رو خود زودتر در واقع برای واگرایی، در واقع واگرایی قیمتی رو، مثلا اگه قیمت داره رو چارت داره میره بالاتر، استوکاستیک یه واگرایی نشون میده، یعنی قبل از اینکه قیمت همزمان قیمت که رو چارت داره میره بالا، قبل از که شروع بکنه به پایین اومدن، معمولا استوکاستیک میاد چیکار میکنه، پیشاپیش یه سری سیگنال های به ما میده که احتمال تغییر روند وجود داره. این مهمترین سیگنال تجاری یا معاملاتیه که در واقع استوکاستیک میتونه به ما بده. تو اکثر پلتفرم ها استوکاستیک وجود داره، شما فرقی نمیکنه متا تریدر استفاده میکنید، استو تریدر استفاده میکنید، نکست تریدر استفاده میکنید، یا هر چیز دیگه استفاده میکنید، هر پلتفرم دیگه استفاده میکنید، استوکاستیک تقریبا در همه پلتفرم ها، چه به صورت وب، چه به صورت دانلود شدهش، اینستال شدهش، معمولا تو همه پلتفرم ها استوکاستیک قابل دسترسه و میتونید ازش استفاده کنید. با کم کردن مقدار پایین دوره، حالا دورایی که پیش دادیم، مقدار پایینش از قیمت بسته شده فعلی، تقسیم بر دامنه کل دوره و ضرب در 100، یه عدد اینطوری محاسبه میشه. مثلا بالاترین قیمت 14 روزه اگه 150 باشه، پایین ترین قیمت هم 125 دلار، قیمت بسته شده فعلی 145 دلار باشه، در این صورت خانش به این صورت خواهد شد، یعنی برای جلسه فعلی 145 منهای 125 فعلی، ضرب در 150 منهای 125 فعلی، یعنی قیمت ها پس به چه صورت حساب میشه؟ یعنی حالا این فرمولش، حالا فرموله رو زیاد چیز نیستش، یعنی فرموله رو حالا شما مثلا اینکه فرمول حالا مزید بهش اهمیت نمیدید، حالا حتما فرمول رو حفظ کنید یا بدونید که به چه صورته. فرمول حالا هر طوری باشه، شما فرمول زیاد سخت نگیرید، مثلا اینه که به این صورت در واقع حالا برای اطلاعات عمومیتون به این صورت محاسبه میشه. حالا نوسانگر استوکاستیک به این صورت که اون بر اساس چیزی که در تصویر میبینید از دو تا خط تشکیل شده، یکی منعکس کننده مقدار واقعی نوسانگر برای هر جلسه است، خط سفیده، یون یکی دیگه میانگین متحرک 3 روزه ساده اونه، یعنی میانگین متحرک 3 روزه ساده این خط اولی. خط اولی چیه؟ مقدار واقعی نوسانگر برای هر جلسه، مقدار واقعی نوسانگر برای هر جلسه، یعنی هر دوره که مشخص میکنید. واگرایی بین نوسانگر استوکاستیک و روند قیمت به عنوان یه سیگنال معکوس دیده میشه، یعنی سیگنال برگشت روند دیده میشه، زمانی که مثلا یک روند نزولی به پایین ترین جهت خودش میرسه، پایین ترین سطح خودش میرسه، اما نوسانگر یک بالاتر در واقع پایین ترین بالا رو نشون میده. این میتونه نشون دهنده باشه که خرس ها خسته شدن. حالا الان روی چارت براتون بیشتر توضیح میدم. تفاوت، اما یه چیزی که وجود داره تفاوت، حالا الان بریم الان توضیحات تئوری که تمام بشه رو چارت کامل‌تر در خدمتتون توضیح میدم به چه صورته. اما تفاوت بین RSI و استوکاستیک معمولا اینطوریه که هر تاشون نوسانگرن، هر تاشون هم خیلی محبوبن در بین تحلیلگرا، اما روش‌ها و نظریه‌های متفاوتی دارن. استوکاستیک پیش فرضش بر اساس، در واقع پیش بینیش اینطوریه که قیمت بر اساس قیمت‌های بسته شده و در همون جهت قیمت‌های بسته، میگه که
پیش فرضش اینه که قیمت بسته شده در جهت روند حرکت میکنه، یعنی اگر قیمت الان مثلا پنجه، روند صعودی قیمت بسته شده میشه 5.5. مبناش اینه. RSI با اندازه گیری سرعت حرکت قیمت، حالا RSI میاد چیکار میکنه؟ با اندازه گیری سرعت حرکت قیمت، سطح خرید و فروش بیش از حد رو میاد چیکار میکنه؟ دنبال میکنه. در واقع RSI برای اندازه گیری سرعت حرکت قیمت طراحی شده، اما نوسانگر استوکاستیک در مقطع معاملاتی، یعنی در واقع با توجه به این شرایطی که ما داریم، RSI برای معاملات در روند بهتره، استوکاستیک برای زمانی بهتره که شما در یک روند خونسا حرکت میکنید. یکی از مشکلات استوکاستیک اینه که سیگنال های نادرست زیاد تولید میکنه، یعنی ما یکی از مشکلاتی که پس استوکاستیک داره اینه که سیگنال های کاذب یا نادرست زیاد تولید میشه، به خصوص زمانی که در واقع تو یک روند داره، قیمت ها تو یک روند داره چیز حرکت میکنه، اونجا میتونه چندانی چند بار این سیگنال های اشتباه حتی پشت سر هم توسط استوکاستیک ایجاد بشه. یکی از راه های کاهش که این در واقع سیگنال های اشتباه رو کمتر کنیم اینه که بیایم یه روند قیمت رو در نظر بگیریم، سیگنال ها رو تنها در شرایطی در واقع بگیم که قابل اعتماد تر هستن که در جهت روند باشن، یعنی سیگنال هایی که استوکاستیک در زمانی که بازار روند داره، سیگنال هایی که استوکاستیک میده اشتباه زیاد داره، اما برای اینکه اینو کمتر کنیم میگیم که از زمانی ازش استفاده کنیم که روند سیگنال، روند استوکاستیک و روند قیمت در چارت هم جهت باشن، در این صورت میزان اشتباه ها درصد اشتباهی مقدار کاهش پیدا میکنه. بین 0 تا 100 که باشه در واقع حدود در واقع بین 0 میشه حدود پایین و 100 که حدود بالاشه، قرائت اندیکاتور بالای 80 نشون میده که دارایی نزدیک به بار قیمت بالای منطق خودش داره معامله میشه، و وقتی زیر 20 نشون میده که قیمت پایین تر از قیمت واقعی خودش داره معامله میشه. کاپلاس در نوسانگر استوکاستیک نشون دهنده قیمت فعلیه که به صورت درصدی تفاوت بین بالاترین و پایینترین و مقادیر اون رو میاد توی دوره زمانی خاص مشخص میکنه. میگم حالا این فرمولاشو زیاد هم سخت نگرفتیم، سخت نگرفتیم، مثلا بس برای اطلاعات عمومی من اینجا نوشتم، بعد میتونید بخونید که اینو دقیقاً برای چه چیزیه. این توضیح عمومی، من مکتی رو هم یه توضیح عمومی بدم و بعدش بریم روی چارت ها. برید روی چارت به صورت زنده همین رو روی چارت برام جملتون توضیح بدم. مکدی توسط فردی به نام جرالد اپلز درست شده و انعطاف پذیر خیلی بالایی داره و برای انواع اقسام بازارها و روندها، چه حالا مثلا آرسای استوکاستی که گفتیم، آرسای زمانی بهتر نتیجه رو میده که بازار روند داره، استوکاستی زمانی که بازار روندش خونساست بهتر نتیجه رو میده، اما مکدی یک در واقع انعطاف پذیری بالایی داره، هم در زمانی که بازار روند داره، روند سودی و نزولی داره، هم در زمانی که بازار خونسا هستش، حرکت آروم تره، نوسان ها کم داره، باز هم سیگنالی که میده سیگنال قابل اعتماد تریه. معمولا ازش برای سیگنال ورود و خروجی ازش استفاده میشه. حالا خود مکدی ترکیبی از میانگین های حرکتی مثل استوکاستیک و آرسای، که آرسای استوکاستیک هم گفتیم ترکیبی از میانگین حرکتیه، حالا این توضیح تئوری رو بدم بعد میگم رو چارت براتون توضیح میدم که یه در واقع اومدی تفاوت بصری بین میانگین های ایمای 9 روزه و در واقع هیستوگرام مکدی، یه نمایش بصری تفاوت بین مکدی و ایمای 9 روزه، خود حالا ترکیبی از این ایمای های مختلف و اینکه قیمت حالا خط اصلی مکدی، خط سیگنال و هیستوگرام ها بالاتر از این سطوح قیمتی میان یا پایین تر از اینا میاد، یا مثلا خطای مکدی، هیستوگرام مکدی که اینو بهش اینا رو بهش میگن هیستوگرام، این هیستوگرام مکدی وقتی نزدیک صفر میشه یا بالاتر از سطح صفر یا پایین تر از سطح صفر، اینا هر کدوم یه سیگنالی میدن. یه مسئله که وجود داره اینه که همراستا بودن یا نبودن قیمت با مکدی خودش یه سیگناله، مثل واگرایی که توی چارتای دیگه دیدیم، توی در مکدی هم همین صورته. ببین الان مثلا اینجا قیمت بالاترین بالا جدید تشکیل میده، اما مکدی از اینجا شروع کرده به در واقع بالاترین پایین جدید تشکیل دادن، اینا نشون دهنده اینه که این روند صعودی احتمالاً برمیگرده یا ضعیف‌تر میشه، تغییر پیدا می‌کنه. این هیستوگرام ها میتونن در واقع سیگنال های مختلفی به ما بدن. حالا من باز بعد از اینا ایمای در واقع یه استراتژی وجود داره به نام عبور از میانگین حرکتی که همین رو ما
توی میتونیم از خط سیگنال با استفاده از خط سیگنال و هیستوگرام مکدی هم همین سیگنال رو ازش دریافت کنیم. استراتژی مختلفی برای استفاده از مکدی وجود داره، مثل معامله با هیستوگراماش، استراتژی متقاطع، استراتژی صفر کراس یعنی عبور از خط صفر، که اینا رو الان روی چارت براتون توضیح میدم. یه ترکیبی هم داریم ما، ترکیبی از مکدی با RSI و میانگین حرکتی ساده، که اینها هم خیلی مهمه، چون در واقع به این صورته که RSI به تریدرها نشون میده که قدرت یک روند به چه صورته، قدرت روند رو میان مشخص میکنن. SMA یا میانگین حرکتی ساده محدوده قیمت رو میاد مشخص میکنه و بر اساس دورهایی که بهش میدیم میگه که خب میانگینش در دورهای مختلف به چه صورت بوده. مکدی هم میاد در واقع تمایل حرکت به چه سمتی رو میاد به ما نشون میده. ما وقتی اینا رو با هم ترکیب میکنیم، تغییرات قیمت آتی در واقع به کمک آرسای اومده مشخص شده، مکدی نشون داده که روند به چه صورته، چقدر قدرت داره، چقدر میتونه بمونه، و میانگین حرکتی هم میاد به عنوان، چون میان در واقع شاخصه مؤخره میاد به ما میگه که این تصمیمی که گرفتیم آیا درست هست یا نه، به عنوان تایید کننده معمولا استفاده میشه. اگر سوالی دارید بفرمایید، اگر نه بریم روی چارت. من روی چارت این مقدار بیشتر براتون توضیح بدم. ببینید ما، بذارید من این مکتی رو بیارم پایین. اول از آرسایی که شروع کردیم، اینجا هم آرسای اول توضیح بدم. ببینید این RSI روی چارت یورو یو اس دی، این الان RSI، خب RSI اینجا سیگنال های متفاوتی به ما میده. مثلا اینجا الان قیمت داره میره بالا. ببینید اینجا این واگیرایی که داریم میگیم، مثلا اینجا یه نمونه شه. ببینید الان اینجا قیمت کجاست؟ قیمت روند صعودیه. هی داره به ما چی نشون میده؟ هی داره بالاترین بالا نشون میده، اومده رسیده به این بالا، هی داره بالاتر جدید نشون میده. ببینید بالاتر جدید نشون میده اینجا، اما قیمت داره بالاتر بالای جدید نشون میده، اما مکدی چیکار داره نشون میده؟ بالاترین پایین جدید نشون میده. این بالاترین بالای جدید نشون میده، یعنی قیمت یورو یو اس دی از زمانی که اینجا مثلا از سطح قیمت از زمانی که از سطح این سطح، یعنی از سطح 1.2148 به بالا رفته دیگه، اینجا از اینجا بعد سیگنال به ما چی داده؟ سیگنال داره میگه که قیمت احتمال برگشت روند وجود داره. این احتمال برگشت روند، قیمت از کدوم سطح وارد سطح فروش بیش از حد شده؟ از این سطح. یعنی دقیق بفهمید، اینجا زمانی که بازار وارد فروش خرید بیش از حد میاد، فروش وارد خرید بیش از حد شده، در چه سطحی وارد خرید بیش از حد شده؟ 1-21.85. خب حالا قیمت داره بالاترین بالای جدید تشکیل میده، اما آرسای یه چیپ به ما داده، یه واگره به ما داده، هی داره بالاترین پایین جدید تشکیل میده. اینجا احتمال بازگشت سیگنال یا معکوس شدن سیگنال رو داریم. بنابراین ما میتونیم یه دستور فروش بذاریم کجا؟ پایین تر از یه مقدار، مثلا یه اگر 1-21.48 این، ما میتونیم بذاریم روی 1-21 فروشمون رو بذاریم مثلا روی 1-21 مثلا 36، مثلا 35 36 بگیم، از این به سمت پایین شکست فروشت رو انجام بدیم. خب اگه انجام داده بودیم، میگیم که خب فایده خوبی داشت و سود خوبی هم داشته بودیم، میتونستیم داشته باشیم. استفاده کردن از پس از خط روند، مسئله که وجود داره، استفاده کردن از خط روند و RSI، این دوتا ترکیب، این دوتا با هم بسیار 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 مهمه. این حالا این مسئله، نمونه های مختلفی از همگرایی و واگرایی مختلف وجود داره، اما وقتی که همونطور که گفتم، وقتی که بازار خونساست، من یه جای پیدا کنم که بازار خونساست، ببینید که مکدی در زمانی که بازار خونسا باشه زیاد شاید سیگنال درستی به ما نده. الان اینجا مثلا تو این محدوده، ببینید این محدوده وقتی که بازار خونساست، بازار خونساست، آرسای محدودش کجاست؟ آرسای محدودی، آرسای الان اینجا در نظر بگیریم تو این بازه زمانی که اینجا بازار خونسا با یک نرم سودی بوده، آرسای تو محدودی چند حرکت کرده؟ 63 اومده 50، بالاترین 65، 63، 65. آرسای معمولا در واقع رو 60 65 بوده، یعنی نه رفته به سمت 70، نه اومده به سمت 30، یه خط در واقع خونسا رفته، قیمت هم قیمت خونسا بوده. گفتیم اینجور مواقع آرسای سیگنال زیاد درستی به ما نمیده، اینجور مواقع معمولا آرسای سیگنال زیاد درستی به ما نمیده، میدیم که بدونی که آرسای سیگنال نزولی بده وارد بازار نزولی شده.
اینجور مواقع استوکاستیک به ما سیگنال بهتری میده. ببین الان مثلا ما اینجا استوکاستیک رو بریم بالا، این هم میشه استوکاستیک. اینجور مواقع استوکاستیکه که حالا توی بازار خونسا به ما داره چی میده؟ ببین اینجا اصلا بازار خونساست. توی بازار خونسا استوکاستیک به ما سیگنالی که میده، خط سیگنال، خط روند رو از بالا به پایین چند دفعه چیکار کرده؟ قطع کرده. خط اصلی خط سیگنال رو هم قطع کرده. این دوتا به ما نشون میدن که دلیل در واقع حالا این در واقع چیه؟ داره نشون میده که از بالا هی داره به صورت مکرر از بالا به پایین رو قطع میکنه. هی به صورت مکرر که از بالا به پایین داره قطع میکنه، نشون دهنده چیه؟ نشون دهنده تغییر احتمال روند. یعنی خط سیگنال، خط روند رو، خط اصلی رو داریم از بالا به سمت پایین بارها بارها مکرر قطع میکنه. یعنی اینجایی که بازار خونساست، RSI سیگنال اشتباه داره به ما میده، استوکاستیک سیگنال بهتری به ما داده. RSI سیگنال اشتباه میده، استوکاستیک سیگنال بهتر داده. اما اینجا همزمان که میبینیم خونساست، کم کم اینجا میبینیم مکدی حالا چه سیگنالی به ما داده. ببینید همزمان که خونسا رو داره نشون میده و مکدی ما با هیستوگرامای خیلی کوچیک بالاتر از خط صفر داره حرکت میکنه، اینجا اون استراتژی عبور از خط صفر رو داریم، کراس اوور رو داریم، در واقع زیرو کراس اوور رو داریم. اینجا از محدوده صفر کم کم وارد شد به محدوده چی؟ به محدوده مثبت سرمایه گذاری، و اینجا از اومد و اینجا بعد اومد به محدوده منفی. یعنی اینجا اومده تو محدوده مثبت یه ذره مونده، اینجا اومده محدوده منفی. حالا تو این محدوده منفی دیگه باقی مونده. اینجا همزمان خط سیگنال هم اومده چیکار کرده؟ هیستوگرام از بالا به سمت پایین قطع کرده. خط سیگنال هم اومده زیر سطح صفر، هم خط سیگنال اومده زیر سطح صفر، هم در واقع هیستوگرام ها اومدن اینجا. اینجا داره سیگنال به ما میده که چیه؟ سیگنال میده که روند نزولی میتونه ادامه پیدا بکنه. اینجا پس توی روند خونسا، توی روند خونسا میبینیم که استوکاستیک و مکدی سیگنال های تقریبا بهتری به ما دادن، سیگنال هایی که ما رو امیدوار کردن که توی این محده میتونیم چکار کنیم بفروشیم. یه وقتی هستش که من در مورد همگرایی آرسای هم توضیح بدم. آرسای فقط واگرایی نیستش، بحث همگرایی گفتیم. آرسای زمانی بهتر جواب میده که شما خط روندتون در راست، خط روند و خط آرسای، سیگنال آرسای در یک راستا باشن. الان مثلا اینجا در یک راستا نیستن، این آرسای داره افزایش پیدا میکنه، خط قیمت داره کاهش پیدا میکنه، این میشه چی؟ این میشه واگرایی. اینجا قیمت داره به ما چیز میشه، قیمت داره در واقع تنش نشون میده اینجا. اما هم یه همگرایی نشون بدیم. خب این همگرایی، در این همگرایی که داریم میبینیم قیمت داره کم کم، اینجا قیمت داره میره کم کم بالا، RSI هم کم کم اومده بالا و حرکت رو به بالا داره، ولی سیگنال قوی نیستش. برای همین هم میگیم که خب سیگنال چی به ما میگه؟ میگه که روند نزولی نیست اما صعودی رو تایید نمیکنم. بنابراین ما نمیتونیم وارد پوزیشن خرید بشیم، میتونیم وارد پوزیشن فروش بشیم با ریسک کمتر. خب وارد پوزیشن فروش با ریسک کمتر میشدیم، یه اولش دو ماهی میتون اونجا در واقع چیکار کرد، یه دو هفته میشد اونجا تو محدوده پر مدو موند. اگه مثلا وارد پوزیشن میشدیم نه سود داشتیم نظر کنم محدود میموندیم. حالا اینجا دوباره الان به محدود محدود خونساست، بنابراین میگیم که RSI درست جواب نمیده، میریم روی استوکاستیک. استوکاستیک دوباره محدوده ای که دوباره اینجا انجام میده، خط سیگنال داره خط اصلی رو هی از بالا به پایین یک بار، دو بار، سه بار، چهار بار، پنج بار داره بالا به پایین خط سیگنال رو چیکار میکنه؟ خط سیگنال داره خط اصلی مکدی رو از بالا به پایین قطع میکنه. اینجا هم داره ما سیگنال تغییر احتمالی روند رو میده. همزمان بیم اینو در مکدی ببینیم. بذم اصلا اینا رو یه کاری بکنم هر ستاش بنده بشه. بذم کاری بکنم. چارت یه خود کوچیک‌تر بمیشه، عزیز میشه. خب الان اینجا ببینید، الان اینجا RSI معمولا اگه این ستا رو با هم استفاده کنید شاید نتیجه بهتر بدید. ضمن اینکه اینجا ما میتونیم چیکار کنیم؟ اینجا ما میتونیم یه مجموعه میانگین حرکتی هم وارد کنم، اس ام ای ترند سیمپل مووینگ اوریج رنگش رو آبی کنیم که اینجا با اون قاطی نشه. خب این استفاده از چی؟ این استفاده از خط میانگین حرکتی ما. ببینید میانگین حرکتی ما اینجا میاد، گفتیم که از میانگین حرکتی ساده میایم برای چی استفاده میکنیم؟ برای تایید گرفتن.
الان ببینید آرسای ما اینجا نرفت بالاتر از سطح 50 است، ولی به سمت با این که ببینید اینجا با این که قیمت داره میره به سمت بالا، آرسای مکررا قیمت داره میره به سمت بالا، RSI از بالا رفتن باز مونده، یعنی قیمت داره میره بالا، RSI توان بالا رفتن رو نداره. این خود همین مسئله یعنی چی؟ یعنی که قدرت روند قدرت کمیه. پس ما اینجا میتونیم بگیم که ما روند صعودی نمیتونیم حساب کنیم. بنابراین اینجا ما سطح کلیدی رو مشخص میکنیم. سطح کلیدی ما کجاست؟ خط میانگین حرکتی اینجا سطح کلیدی ماست. میگیم که خب این سطح رو ببینید، ببینید که ببین RSI قیمت داره میره بالاتر، ولی RSI ببینید قیمت داره هی آروم آروم میره بالاتر، ولی RSI بالا نمیره، توان بالا رفتن نداره. قیمت تو محدوده قیمتی که از اونجا شروع کرده آروم آروم رفته بالاتر ولی توان بالا رفتن نداره، اون محدوده قیمتی رو مشخص میکنیم که شده 1.087. حالا اینجا نمیتونه بره بالا، نشون دهنده چیه؟ برگشت احتمالی رونده. ما همزمان میبینیم که در اینجا استوکاستیک داره چی میده؟ استوکاستیک داره دیگه کاهش پیدا میکنه. استوکاستیک به ما سیگنال چی رو داده؟ استوکاستیک هم زودتر از بازار به ما سیگنال چی داده؟ سیگنال فروش داده. خب الان اینجا هم استوکاستیک سیگنال فروش داده، هم آرسای. ببینیم مکدی چی میگه. مکدی اینجا خط سیگنال داره، خط هیستوگرامای مکدی رو بالا پایین قطع میکنه بار دوبار. اینجا هم دوباره این هم سیگنال چی میده؟ سیگنال فروش میده. بنابراین اینجا ما میتونیم چیکار کنیم؟ فروش داشته باشیم. حالا بریم قیمت الان بازار ببینیم، بگیم که الان با توجه به شرایط کنونی بازار الان چه قیمت چه تصمیم میتونیم بگیریم. الان شرایط بازار اینه، قیمت روی 1.0648. ما رو چارت بریم روی چارت کوچیک، بریم مثلا چارت 15 دقیقه. خب این الان قیمت چارت 15 دقیقه. توی چارت 15 دقیقه اتفاقی که افتاده چیه؟ تو چارت 15 دقیقه الان داریم میبینیم کم کم هیستوگرام ها از خط صفر دارن در واقع چی؟ زیرو کراس که گفته بودیم، استراتژی زیرو کراس با استفاده از استوکاستیک، با استفاده از مکدی. هیستوگرام ها ببینید از زیر سطح صفر کم کم داره میره بالا، اینجا مسطح شده و کم کم داره چیکار میکنه؟ افزایش پیدا میکنه. اینجا ببینیم که چیز به ما چه سیگنالی میده؟ اینجا سیگنالی که استوکاستیک به ما داده چیه؟ سیگنالی که استوکاستیک داره به ما میده، گفتیم که استوکاستیک نشون دهنده قیمت نیستش، نشون دهنده در واقع یعنی نشون دهنده تغییر سرعت قیمته، با ساده سرعت قیمت تغییر میکنه. RSI نشون دهنده چیه؟ قدرت قیمت. استوکاستیک نشون دهنده تغییرات سرعت تغییرات قیمته. RSI قدرت قیمت رو نشون میده. حالا اینجا ما داریم میگیم که قیمت داره آروم آروم میره بالا، بالاتر از میانگین حرکتی هم هستش. از کم کم از سطح صفر داره میره به سمت 50 و بالاتر از 50 کم کم داره قدرت میگیره. هیستوگرامای مکدی داره میاد بالا. یعنی سه تا شاخص فنی داره تایید میکنه که قیمت میتونه چیکار کنه؟ روند صعودی بگیره. حالا اینجا ما در واقع یه سطح مقاومت کلیدی داریم. میگیم که خیلی خوب، حالا که میخواد این سیگنال رو میدن، ما برای اینکه مطمئن بشم چیکار میکنم؟ یه دونه خرید احتمالی در واقع توی این محله میذارم. این میگم خرید احتمالی، نه خرید، توقف خرید، دستور توقف خرید میارم توی این محله میذارم. این میشه سیگنالی که ما میتونیم به صورت ترکیبی از آرسای، مکدی و استوکاستیک بگیریم همزمان که داریم از میانگین حرکتی هم استفاده میکنیم. اگر سوالی دارید بفرمایید، اگر نه که موضوع وبینارمون اونجا تموم میشه و میتونیم ببندیم تا هفته آینده که جلسه دیگه داشته باشیم. بچه که چیز هستید، زوم هستید، من اینجا باید میگه لینکی هم میذارم که توی این لینک میتونید در واقع یه گروه تلگرامی میتونید جوز بشید، وبینارهای هفته پیش رو ببینید، وبینارهای قبلی رو میتونید ببینید. سوالی هم اگه داشتید میتونید اونجا بپرسید که سعی می‌کنم خودم یا بچه‌ها بسات مصاحبه جواب بدیم، یا زیر همین ویدیو که در یوتیوب منتشر میشه میتونید سوالتون بنویسید. خیلی خوب، امیدوارم که به دردتون خورده باشه، براتون مثبت و مفید بوده باشه و تا هفته آینده و تا جلسه بعدی با وبینار بعدی خدایا رو نگهدارید.